دوست در قسمت فیلم رو ما عناوین رو خوانده بودیم. بشرح اسی که ما در قسمت میدترم پروژکت کار کرده بودیم. عناوینی که بریم این ماشین ترکینگ کالر پروڈکشن اینا رو خوانده بودیم. ماسکینگ کنترل کمپان کلیپ ها رو خواندیم. سپید جامپینگ رو گفتیم و بخش ای آدیو سود، وایس انهانسر و ساوند افکت جنریتر. ما توسط رن وی ام ال اینا رو هم کار کرده بودیم و امروز در قسمت خود فیلم رو هم اینا می‌کنیم. بود کردیم و برام می‌کنیم و بخش رو هم کار می‌کنیم. و قسمت انیمیتد چارتس، ای آی تکست ویدیو و وی او ای انترپریشن اسمارت کت اوت اینا هم کار میکنیم ان شاء الله که متوجه به بحث شوید. چون ما در قسمت طولای دیدگاه کار کردیم، ای آی استندر و ای آی ابجکت ریموور هم، ای آی پورتریت هم کار کردیم. جلسه قبلی ما بود که بخش پورتریت و ابجکت ریموور کار کردیم که چطور میتونستیم برنامه یا ابجکت که داریم ریموو کنیم و یا هم بحث پورتریت بود که ما میتونستیم ویدیو شارت ویدیو به شکل پورتریت بسازیم. حالا میریم سراغ ای آی آدیو سود، وایس انهانسر اوکی، انهانس وایس چطور هست و ساوند افکت ها، ساوند افکت جنریتور و وکال ریموور. یعنی امروز کلا بخش درس ما در قسمت وایس ها هست، یعنی صداها. خب من باز بکنم. خب دوستان، ما در جلسه قبلی که کار کرده بودیم تایملاین را کار کرده بودیم. تایملاینی بود از بخش گرین اسکرین، کی فریمینگ، دبل اسکرین. اوکی، دبل اسکرین را کار کرده بودیم. بحث کی فریمینگ و تکست انیمیشن را کار کرده بودیم. درست است دوستان؟ بحث ماسکینگ کار کرده بودیم که ما ماسک چطور می‌تونستیم، گرین اسکرین را کار کرده بودیم و بحث افکت هایی که قبلا کار کرده بودیم از درس ما، از ویدیوهایی که ساخته بودیم ما میتونیم ببینیم افکت هایی را که کار کرده بودیم. درست است دوستان؟ در قسمت ماسک کار کرده بودیم، البته گرین اسکرین. بحث بعدی از اسپید رامپینگ و تکست انیمیشن ها بود که کار کردیم ما. و بحث بعدی از او ما که کار کرده بودیم دبل اسکرین بود که کار کردیم و در قسمت را درس خوانده بودیم. حالا میریم در قسمت آدیو ست اپ. ببینید دوستان، در قسمت هر چیزی که هستش آدیویی نداره، هیچ بخش صدایی نداره. ما رو میریم یک صدا جنریت میکنیم، بعد از اون میایم در قسمت تنظیم میکنیم. قسمت آدیو میایم از مینوی بالا، از مینوی عمومی در قسمت آدیو. در قسمت آدیو شما میبینید یک بخش داریم ماین، یعنی از خدا، فیوریت، هر چیزی که شما خوش داشته باشین استارت کنید دیگه بر شما نباشه. من هیچ استوری ندارم در یک اکانت. دانلود، هر چیزی که من دانلود کرده باشم اینجا بر من نشون میده. مثلا من دانلود کردم، اگه اینجا کلیک کنم برای شما فلش نشون میده. درست است؟ یک موزیک، درست است. اون موزیک رو بزنم مثلا روی پلی استیشن، یک موزیک لیست با شکل نرم من میگم در زمین استفاده. خب اینا دانلود شده است. مای میوزیک، میوزیکی که من آپلود کرده باشم اینجا امپورت کرده باشم برای من نشون میده. مثلا اگر نداشته باشم اینجا کنترل اگر بزنم برای من امپورت میکنه، اگر هم اینجا بیام میگم امپورت. درست است؟ امپورت ها میگه مثلا من یک دونه ساوند ترک دارم اینجا امپورت میکنم. درست نشون میدن بشنویم که صدای باران هست لایکینگ داره. اوکی، ما میتونیم بشنویم حدود 20 ثانیه، میتونیم ازش استفاده کنیم. اوکی، بحث بعدی بحث متریال پک است. شما میتونید قسمت یک پکیج داشته باشین که از ای آی استفاده میکنید و ای آی میوزیک. اوکی، مثلا از ای آی استفاده میکنم، میگم مودش چی باشه، صد رنگین، هپی، خوشحال، مثلا افکت باشه. دیگه بخشایی که شما میتونید در حالت مور مثلا فنی باشه، جالب باشه، دیدنی باشه، باشه سیبی، سنگین باشه، یعنی از قسمت جاز دیگه باشه، پیسفول، آرام بخش باشه، رستلس به خاطر استراحت باشه. مثلا من میگم که رستلس باشه تیمش، یعنی نوعیتش کدام باشه، هورر، پرسونال، اسپورت، سینماتیک باشه، گیمینگ باشه، کمدی باشه. معمولا سینماتیک بهتر است. ژانر یعنی نوعیتش، مثلا پاپ است، بیت است، الکترو دنس است، وورد است، هیپ هاپ است، لاتین است، ارکسترا است و الکترونیک است. کدام بخشش باشه. معمولا در این قسمت ژانر شما از پاپ و بیت استفاده میکنید به خاطر پس زمینه، از الکترو دنس و الکترونیکا و ارکسترا شما به خاطر پیش زمینه بیشتر اوقات میخواین که موزیکا شنیده شود و صدای شنیده نشه از استفاده میکنید. از وورد هیپ هاپ و لاتین بیشتر در قسمت از اینکه هم صدا را داشته باشین هم موزیک داشته باشین شما استفاده میکنید. حالا من از بیت استفاده میکنم. اوکی، من نوعیتش برش گفتم. اینجا اگر بخوایم که جنریت بکنم جنریت میکنم، برای من میوزیک جنریت میکنم. البته چون من چیز ندارم، پکچز ندارم، کردیت ای آی ندارم، برای من فعلا نمیکنه. درست است؟ اگر من میدونم کردیت ای آی برای من جنریت میکنه، کردیت ندارم برای من جنریت نمیکنه. این قسمت چی بود؟ قسمت ای آی میوزیک. اوکی، ان شاء الله متوجه شده باشین که کدوم است و دانلودش. اگر دانلود داشته باشین برای شما نشون میدم.
در قسمت بعدی AI ساوند افکت را داریم. بعضی ساوند افکت را خودتان میسازید. مثلا میگین میک میا یا هر بخشی که شما خواسته باشید. ببینید ساوند افکت را خواستین، مثلا میگین یک ساوند افکت هست که کندرلایت ساوند افکت. اوکی، کندرلایت ساوند افکت. اوکی، من اینجا اگر جنرال بزنم یا جنریت بزنم، اینجا باید من سیکرت بسازم که ندارم، به این خاطر جنریت برای من نمیکنم. در اکانت ما فری هست برای من نه. یعنی در قسمت ای ما را داریم. تکست تو اسپیچ را داریم. اگر ما اینجا متن داشته باشیم او را بخوانم. در قسمت تکست تو اسپیچ مثلا شما اینجا انگلیسی باید نوشته کنیم، زبان را میگیم درست است، زبان. اوکی، جرمنی، انگلیسی، هر زبانی که هست. اما زبان البته فارسی و پشتو اینا را البته پشتیبانی نمیکنم، این بچه‌ها را نداره. در قسمت مای وایس هم میتونید شما اینجا وایس های خودتان دارین ایمپورت بکنید و وایستان را داشته باشین، اینجا هم تکرار بکنید. درست است؟ اوکی. نن ورځ کې مونږ تاسو د ولوسل چې AI استودیو سوت کومه ده، ویډیو انهانسر، وایس انهانسر، هغه ساده غږ چې ده چې انهانس کوي بیا ښه شي. څنګه کولی شي پای فلم راکړي، او بله برخه چې ده ساوند افیکټونه ده چې تاسو څنګه کولی شئ چې یو افیکټ په هغه غږ کې جنریټ به وکړي، بیا پیدا به وکړي. او بل چې ده ووکل ریموور ده چې څنګه کولی شي چې یو غږ د یو ویډیو سره حذف کړي. په دې برخه کې تاسو کولی شئ چې له آډیو آپشن کې او له AI برخه کې استفاده کړئ، چې زما سره په دې برخه کې هغه پوینټونه چې ده زما سره له AI سره نشته او زه اشتراک نه لرم په دې برخه کې. زه نشم کولی چې یو آډیو هغه جنریټ به وکړم او استفاده به وکړم. او بل برخه چې ده AI ساوند افیکټ ده چې تاسو کولی شئ چې له دې برخه استفاده کړئ او ساوند افیکټونه جوړوي. او لومړنۍ برخه چې ده ماین ده، په ماین کې تاسو کولی شئ چې هغه برخه هغه ساوند افیکټونه ساوند هغه غږونه چې تاسو لري په دې ځای کې استار به وکړي، یو ستاره به وکړي او تاسو کولی شئ چې هغه په دې ځای کې وویني. او بله برخه ډاونلوډونه ده چې تاسو هغه برخه هغه غږونه چې تاسو ډاونلوډ کوي په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې وویني چې کومه ساوندونه تاسو ډاونلوډ کړئ او څنګه کولی شئ له دې غږونو استفاده کړئ. بله برخه چې ده، بله برخه مای میوزیک ده چې تاسو کولی شئ چې له خپله میوزیکونه هغه لایبرري چې ده، هغه کمپیوټر چې ده او ډیسکټاپ فلاش او هغه غږونو او هغه صداو چې تاسو له وکړي. ماتریال پاک هغه برخه ده چې تاسو کولی شئ له AI سره استفاده به وکړئ او یو غږ سره جنریټ به وکړئ او استفاده به وکړئ. ټکسټ تو سپیچ برخه چې ده هغه برخه ده چې تاسو کولی شئ چې ستاسو هغه ویډیوګانو چې ده یا وایس لري او تاسو کولی شئ چې ستاسو ویډیوګانو هغه ترانسکریپټ چې ده هغه وایس چې ده تاسو کولی شئ چې په دې برخه کې ولیکي او AI په تاسو سره هغه کوي، AI په تاسو سره ترجمه کوي او ولیکي او وغږیږي. په دې برخه کې تاسو کولی شئ چې یو وایس لایبرري هغه یو نفر انتخاب وکړي او په تاسو باید هغه نفر څنګه کولی شئ چې غږ لري او کومه غږ لري او تاسو کولی شئ له دې نفر استفاده وکړئ او په دې برخه کې Creativity Simplified. په دې برخه کې تاسو کولی شئ چې هغه شخص پرې وویني او غږ دې صداش هم بشنوین، بعد از اون شما بتونید استفاده کنید. Creativity Simplified. په بل برخه کې مای وایس چې تاسو کولی شئ چې هغه وایس له تاسو سره چې ده په دې برخه کې ریکارډ کوي او بیا استفاده کوي. مثلا په دې برخه کې Octopus are incredibly intelligent creatures and they not only use tools. Okay, په دې برخه کې هغه وایس نیم تاسو کولی شئ چې ولیکئ تاسو نیم سره ډیوایس چې ده انټرنل مایک ده او هغه بله مایک چې تاسو ولرئ تاسو کولی شئ چې په دې برخه کې استفاده به وکړئ او تاسو کولی شئ چې 10 سیکنډ لاس سیکنډ هغه لاس سیکنډ تر یو منټ هغه برخه چې ده تاسو کولی شئ چې استفاده به وکړئ او ریکارډ به وکړئ په دې برخه کې او چې کلون وایس به وکړئ. زه فکر کوم چې ریکارډ به وشي خلاص شي چې غواړئ کلون وایس. اوکې، بیا لاس سیکنډ به وشي چې کلون به وکړي بیا هغه سل پوینټ تاسو سره غواړي چې تاسو باید اشتراک به ولرئ او په دې برخه کې تاسو کولی شئ استفاده به وکړئ.
اوکی دیگه یک پس دولت کلون رو باید اول پرچیز قرار بده. خب دوستان یک قسمت اگر شما بخواید که اما صدای خود را داشته باشید last second motion. باید شما 100 پوینت داشته باشید. هیچ پوینتی نداریم که شما میتونید از قسمت داشت به شکل پولی استفاده بکنید. اوکی این بود از این بحث بعدی بحث یونیورسال میوزیک است. میوزیک هایی هست که شما خودش را دارین در قسمت البته خود فیلم رو برنامه فیلم رو ایره دارین. ترندینگ است، رومانس است، ویلوگ است، بحث های ترپ است، پادکست کرایم است، گیمینگ است، هات 30 سکند هیت است. دیگه هارر هست، ریلکسینگ هست، انباکسینگ هست و دیگه بخش سلو اند فلو سول اند فول هست. خب بخش بسیار زیاد داره. دوستا ببین یونیورسال میوزیک کدام بخش است؟ اون بخشی است که شما میتونید میوزیک های به شکل جهانی هست رو ببینید بعد دانلودش بکنید. نیاز نیست شما برید اینترنت سرچ بکنید و بر شما بیاد. اینجا نوعیت های شکل ترندینگ یعنی بسیار زیاد استفاده میشه. رومانس یعنی عاشقانه یا همون بخشی که بسیار آرام عاشقانه باشه. ویلو بخشی که بسیار در قسمت میدیا استفاده میشه. ترپ در قسمت سفری و ویدیوهای سفری. پادکست پریم در قسمت پادکست ها در بک‌گراند استفاده میشه. گیمینگ در قسمت گیمینگ صداهایی که معمولا هات 30 سکند هیت امو 30 ثانیه‌ای ویدیو 30 ثانیه‌ای شما به خاطر میتونین به خاطر اعلانات جلب بکنید. در قسمت میتونین هارور یعنی ترسناک، ریلکسینگ یعنی آرامانی بخش هر بخشش چه جواب دوستان په دې برخه کې یونیورسل میوزیک فرق لري چې هغه برخه ده چې تاسو هغه غږونه چې آماده ده او تاسو کولای شئ چې ډاونلوډ وکړئ او استفاده وکړئ په دې برخه کې چې هغه ترندینګ بخش ده هغه غږونه ده چې تاسو کولای شئ استفاده وکړئ او هغه غږونه ډیره وایرال ده او په ډیره استفاده کوي هغه استادانو چې دا ویډیو هغه کسانو چې ویډیو ډیټ کوي په هغه برخه کې استفاده کوي او بل برخه بل نور برخونه چې په دې بخش کې ده تاسو کولای شئ استفاده وکړئ او الذي غږونه استفاده کوي. دوستا بخش بعدی که است بخش ساوند افکت است. در قسمت ما ایده تشریح میکنم بعد از اون میگم استفاده شد به خاطر اینکه شما معلوم باشه. در قسمت ساوند افکت دوستان اینجا ساوند افکت داریم یعنی بر شما چی رو دارم ببینیم. دوستان این قسمت رو بکنم شما یک ساوند افکت انجام میشه. ببینید اینجا یک ساوند افکت کلیک میکنم. اوکی آمد بالا کلیک واسه بریم. این ساوند افکت میگیم یعنی صداهایی که به خاطر افکت ها یا به خاطر عمو تاثیرگذاری بسیار کوتاه هست. مثلا اینجا گفتم ماوس کلیک. اوکی من اگر بخوام پلی کنم اوکی برای شما ببینید تنها یک کلیک. اوکی کلیک. اگر من یک قسمت از دمی بخش اگر بخوام اضافه کنم ببینید دوستان من اینجا آف میکنم. اوکی وایس ازیره آف میذارم میوت کردم. اوکی حالا ساوند نداره. اوکی من یک ساوند دیگه براش اضافه میکنم. همین ساوند دیگه میخوام. اوکی ماوس کلیک من دانلودش میکنم بعد از اضافهش بعد از اینکه دانلودش کردم اضافهش وقتی اضافهش کردم ببینید که شده قسمت اضافه میشه. این اینجا پایین درست از قسمت آدیو این قسمت پایین چی شده اضافه شد. درست من این در این قسمت قرار میدم ببینم قسمتی که بالای لایک اوکی ببینید حالا فقط لایک صدا داره بس. درست دیگه لایک صدا نداره. اگر من بخوام زیاد کنم میتونم زیادش بکنم و میتونم کمش بکنم. میتونم دوپلیکیتش بسازم یعنی چند دانه بسازم از این و او را ببینید قسمت اینجا. اوکی میتونم دوپلیکیت رو تعبیر داشته باشم بیارمش پشت. حالا من پلی میکنم ببینید دوستان. اوکی هر چی شد ماوس کلیک. اینا رو میگن ساوند افکت مثل کلیک مثل ووش یعنی یک صدا داره که میره. کامرا انفیل در قسمت کامرا ما ایره داریم. تایپینگ هست شما در قسمت تایپینگ همون قسمتی که متن میاد شما میتونید استفاده کنید. مثلا کیبورد تایپینگ هست لارج تایپینگ. اوکی تایپینگ که زیاد است 40 ثانیه هست یا 20 ثانیه اینجا بعد مثلا این دانلود میکنم ببینید دوستان. بعد از اون استفاده میکنم چرا بهترین استفاده کنیم شما میتونید میم هست یا دیگه بخش میوزیک. اوکی در قسمت میوزیک شما میوزیکایی را دارین که این چه شما میتونید استفاده کنید. آهنگا را دارین. اوکی تمام آهنگایی که اینترنت هست شما میتونید اینجا داشته باشین و اینجا شما همون حالتش جانبش و هم کیورد که از او دارین. مثلا رپ میگم وقتی سرچ بکنم تمام آهنگایی که به شکل
ژانر عاشقانه است برای من میارش. اوکی، یا برش میگم هارر. تمام اونایی که هارر هست یعنی ترسناک است برای من میارش. اوکی، ببینیم شما میتونید ببینید اینجا و از اون استفاده بکنید. پدې پته کې هغه میوزیک چې دا هغه ورته ده چې تاسو هغه غږونو هغه میوزیکونو چې په انټرنیټ کې ده تاسو کولی شئ په دې برخه کې استفاده کړئ او هغه برخه چې ده په دې ځای کې ولیکئ سرچ به وکړئ. تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ هغه غږونه استفاده به وکړئ هغه میوزیکونه تاسو کولی شئ په دې برخه کې استفاده وکړئ. خب دوستان در قسمت اول ما ای میوزیک رو ما به شما گفتم چون نداریم نمیتونیم استفاده کنیم، ساوند افکت از ای نمیتونیم، تکست اسپیچ هم نمیتونیم چون نداریم. حالا در قسمت یونیورسال میوزیک من یک دو دانه میوزیک داشتم که در قسمت من میرم در قسمت دانلود میرم یک میوزیک اینجا اسپات دارم. من این میوزیک را به بخش خود چی میکنم اضافه کنم. به بخش خود چی کردم اضافه کردم. ببینید آدیو ایوان این میوزیک اضافه شد. من میوزیک را اینجا دارم که من یک خاطر بسازم شما درست بکنید. ببینید اوکی من یک بخش دیگه پایین میارم آدیوی دوم. درسته دوستان من آدیو دوم به خاطر ساختمش شما بتونید ببینید که این آدیو تا کجاست و من این بخششم کوچک میکنم اندازه خود ویدیو و من میتونم میره بیشتر بسازم تا شما بتونید ببینید. خب دوستان من یک بخش دارم یا اینجا چک کنم افکت افکت ها اینجا میتونم بگم میوزیک. اوکی موسیقی اینجا من میتونم بگم که گذاری بکنیم و برش بگیم که بسیار راحت بتونیم اون بخش ما را استفاده بکنیم. مثلا اینجا میگیم تکست. اوکی اینجا میتونیم تکست نام بانیم. اوکی و این بخش دیگر هم میتونید نام بگذارید. بابا خب یعنی ویدیوی بالایی حالا میوزیک وارد کردیم میبینیم میوزیک میشنویم. اوکی آف کنم اینجا در مای میوزیک میگم افکت اینجا داشتم اضافه میکنم. اوکی از آواز پلی میکنم. شما نه ساوند هم داشته مطابق با این ویدیو البته نیست. اوکی من ساوند را دیلیت بکنم میرم ببینم این چرا اینا درست پلی نمیکنه. اوکی این پلی شد. پلی شد کنیم ببینیم که البته همه قسمتی که من کات کرده بودم اون قسمت فکر کنم که وایس نداشتم یا هم قسمی اضافه شده بود که وایس نداشتم. اوکی خب دوستان ما زوم اوت بسازم بعد از وایس را تنظیم بسازم به مقدار بخشی که دارم. اوکی ده قسمت شما وقتی که میرین خب دوستان من وایس را پلی میکنم. اوکی ببینید حالا پلی هم هست ساوند افکت را پلی کردیم و میشه که میوزیک ما پلی میشه میشه قسمت میوزیک ما نیست. خب دوستان در قسمت شما در قسمت آدیو در قسمت شما اوتو نورمالایزیشن را میگید. اوتو نورمالایزیشن یعنی چی؟ یعنی این ویدیو را این ساوند را با این ویدیو ما چیکار بکنیم تو به شکل اتوماتیک برابر بسازیم. یعنی جایی که فریمایش باید پایین و بالا تنظیمش کو و
این رو با این ویدیو تنظیم بساز. این به شکل اتوماتیک انجامش میده. بیشتر اوقات ولوم را دیسیبلش تنظیماتش انجام میده. اگر شما بخواید جایی که ولوم یا مو صدا بالا پایین شه از این کی فریم اضافه میکنه. اوکی بسازیم ببینیم. من کرسر را طرف بیارم. من کی فریم براش اضافه کردم. درست ببینید این دیاگرام نقطه اضافه شد. اینجا میگه کی فریم. این کی فریم که اضافه کردم اینجا میگم ببینید ولوم دیسیبلش پایین بیاد یا بالا بره. ببینید بالا. چشم وقتی گفتم بالا بره. سعی کنید اینا رو چی میشه. متوجه بشید. ما رو بالا بره. البته بین کی فریم رو باید اندازه‌اش تعیین بکنیم مثلا اونجا تا اینجا روزانه کی فریم داریم اوکی این تا از این کی فریم تا این کی فریم که اون طرف هست این کی فریم ما بس اندازه‌اش پایین میکنم اوکی اینجا کی فریم دیگه هم میتونم و اون رو هم اندازه‌اش چی میکنم پایین میکنم ببینید دوستان خوب متوجه شد این بیشتر اوقات در قسمت آدیو در جاهایی می شما استفاده میکنیم که بخواید اونجا یک صدا بلند باشه بالا باشه اصلا بسیار کم محسوس در جا محسوس نیست این از اقسام آدیو چنلز ببینید اینجا دوستا left to right right to left left to right اینجا شما نظر به چنل هایی میآید که ببینید قسمت چنل رو نشان میدم که من اینجا اگر left to right را بیشتر کنم یا فید یا فید اوت را بیشتر کنم شما میتونید اینجا ببینید اگر من بگم left to right اینجا وقتی که موزیک رو میگم نکش تبدیل شدن به تو سلاش اسپیکر رو نشون میدم اوکی کدام لاود اسپیکر بیشتر استفاده شده و کدامش کمتر استفاده شده این شکل شما میتونید اینجا استفاده کنید یا یک جمله من یاد بود که میشم یک اسبوع یا یک سال دیگه میشه دلیل یک دلیل درسته این تجربه شده بیشتر اوقات قسمت کلیپ باید هم نه استفاده میشن کلیپ بهتر است به خاطر که شما میتونید موزیک یا صدا رو به شکل درست و تنظیم شده در همه بخش بشنوید خب بحث بعدی بحث AI ویدیو وایس انهانسر است خب دوستان این رو پشتو بگیم براتون میگم دوستان موږ یو تاسو کولای شئ یو وایس او یو غږ په ویډیو کې اضافه وکړئ او بیا یو تنظیمات په دې ځای کې تاسو معلومیږي چې تاسو کولای شئ چې هغه تنظیم وکړئ به وکړي له ویډیو سره بل برخه چې دا اوټو نارملایزیشن ده دې برخه چې دا له تاسو غږ چې دا په ویډیو کې برابروي چې څنګه کولای شي چې هغه غږ او ویډیو سره یو ځای به وکړي او ښه ایکسپورټ او ښه نتیجه ورکړي بل برخه چې دا ولیوم ده ولیوم هغه تاسو غږ هغه بلندي او پاییني ده چې تاسو غږ بیا ښه به وي ډېر بلند به وي او یا پایین او کم ده چې په ډیسیبل کې اندازه کیږي او دې برخه چې د دې کی فریم ده چې تاسو کولای شئ هغه کی فریمونه اضافه به وکړئ بیا غږونه بیا ډېر کړئ او کم اډیو چینلونه ده چې د چینلونه ده چې څنګه کولای شئ تاسو غږ په خب دوستان نگذار دوامی میگم ان شاء الله متوجه شدید ما فقط یک دونه کیبورد تایپینگ استفاده کرده ایم اوکی خب متوجه میشید تشریح تو قسمت از این بود دوستان ما اگر 5 دقیقه اخیر باشه ای وایس انهانسر را گفتم دیسنایز را گفتم بس در قسمت ای وایس انهانسر دوستان شما وایس انهانسر وقتی کردن میتونین که صدای شما چی داشته باشه صحبت داشته باشه یعنی میوزیک رو که مضافه کردیم صحبت داشته باشه از این خاطر بیشتر در مصاحبه استفاده میشه اگر شما صدای شما درست نموده باشه هم بخواید صدای خود رو زیبا سازی کنید از استفاده کردن میتونید و اینجا شما میتونید که استفاده بکنید اوکی در بحث بعدی بحث دیسنایز است دیسنایز دوستان یعنی نایز یا نمو مشکلاتی که در زمینه صورت اسپند دارید شما نورمال دیسنایز دارین که به شکل نرمال میتونید دیسنایز یعنی تمام صدا را دیسنایز میکنه بعد شما وین ریمووال دارین یعنی اگر بات باشه شما از پنج ببرین استریپر دارین شما میتونید صداهای چندگانه را از پنج ببرین هیومن ریمووال دارین شما میتونید که بخش صداهایی که مثلا هوم و بخش پیغام صدای اضافی است انسان او رو میتونید از پنج ببرین هست ریمووال دارین شما میتونید صداهای چون هست و هم صدای خشخشی که در مایک میباشه رو از پنج ببرین ما اینجا اومدیم یک ساوند افکت اضافه کردیم و وایس ها را حالا امتحان میکنیم که چطور آمده اوکی دوستان شما متوجه شد بریم ببینیم میتونید یک بخش بشه ببینیم ساوند افکت های ما هم آمده
مو ساوند افکت تایپینگ هم برش اضافه کرده بودیم که موجود می‌بینید. اوکی ساوند direct داخل باشه ما ویدیو direct تا اسم داخل ما داریم. خب اوکی دوستان این بود از درس امروزی قسمت آدیو ای آی ووکل و همچنان ای آی ساوند افکت. انشالله که متوجه به درس شده باشید.